با درود خدمت شما دوستان گرامی، من شهریار توکلی هستم، مدیر وبسایت سئو و بهینه‌سازان وب ایران. امیدوارم که روز خوبی رو داشته باشید و همینطور از خودم و جانب تیم خودم تبریک میگم این عید فرخنده و تازه رسیده فطر. خب با مجموعه آموزش‌های بازاریابی محتوا و یه نکته خیلی کوچیک، اونم آخرین بخش رایگان در خدمت شما هستیم. حالا آخرای همین موضوع هم با شما بیشتر صحبت میکنم و سعی میکنم که در مورد اینکه روند آموزش ما در آینده به چه صورت هست و شما چطور میتونید ثبت نام بکنید هم صحبت بکنم. خب یکی از خیلی از مهمترین بخشایی که الان کسایی که پول تو دستشونه ولی میخوان برای سایت خودشون تبلیغات کنن، میخوان برندی بسازن، به اون توجهی ندارن، مثل شرکت کاله که متاسفانه با اینکه این وسعت بسیار بزرگ رو برای خودش توسعه داده و درست کرده، ولی یک کلوم داخل این سایت ها و مجموعه سایت های این شرکت نه از بازاریابی محتوا صحبت شده، نه از سئو مناسب، نه از طراحی و بستر مناسب، نه از یک ایده پاک و خوب. حالا به صورت دروغ داخل تبلیغات والیبال گفته 50 برند غذایی دنیاه که بتون به جد و به واقعیت من بهتون میگم که حتی بین 2000 الی 3000 برند واقعی هم توی دنیا نیست. چرا؟ وقتی که من داشتم تیتر رو میزدم، یعنی استراتژی محتوا برای بهبود، پیش خودم فکر کردم که یک چارت منطقی از تبلیغات برای استراتژی سئو به چه معنیه. یعنی که ما میخوایم تبلیغات بکنیم، بعد خیلی از مشاوران به ما برمیگردن سئو که با تبلیغات یکی نیست، یا تبلیغات که نمیتونه با سئو یکی بشه. که حالا نمیدونم، شاید حرف این دوستای ما درست باشه، ولی کل مجموع آموزش های ما یا ایده شخصی بنده و نظر و عقیده بنده بر این موضوع کاملا خلاف دوستای دیگه ما هستش. اینه که وقتی یک تبلیغات شکل میگیره و شما برای کال آف اکشن هاش و یا صفحات فرودش یا هر چیزی که شما میخواید که باعث بشه تبلیغات شما یک ترافیک بیشتری رو به شما انتقال بده، نیاز به یه سئوی بهتری هم در اون بازه زمانی و بعد از اون و قبل از اون دارید. خب در اینجا ما میخوام یک نکات خیلی کوچیک رو با هم دیگه بررسی کنیم. وقتی که شرکت های بزرگی مثل هابسپات در سال 2013 میان شرکت هایی که دارن تبلیغات میکنن یا شرکت هایی که برند دارن میسازن رو مورد بررسی خودش قرار داده، دیدی که 79% شرکت هایی که بلاگ داشتند تونستن سوی بهتری رو برای خودشون فراهم کنن و یه رتبه خیلی بهتری رو بگیرن، و دیده که 20% شرکت هایی که بلاگ نداشتن تو اینجا تونستن رقابت بکنن، بقیه از بین رفتن، اصلا نتونستن تو زمینه سئو و بهینه‌سازی که در آینده بمونه فعالیت بکنن. شما دارید محتوا تولید میکنید، شما دارید کلاس ها رو طی میکنید تا یک عمر طولانی تر برای شرکت خودتون بسازید یا برای سایت یا کسب و کار کوچیک خودتون بسازید. پس تو سال 2014 بعد از یک سال از این تبلیغات گذشته، قسمت این که شما یک بلاگ داشته باشید یا هر پروسه‌ای که تو ذهن شما هست به عنوان یک مدیر وبسایت، اینه که الان دیگه وقتش نیست که بلاگ نداشته باشید یا وقتش نیست که دنبال یه قسمتی نباشید که مقالات، محتوا یا اخبار شرکت داخل اون نذارید. یک دفعه بلاگ‌ها رفتن بالا و حالا زمان این رسید که نشریات بیان وسط. شاید بلاگ‌ها جای نشریات گرفته باشن، شما میگید نشریات، همون روزنامه ها یا همون تلویزیون یا تبلیغات دیگر میگید، نه از من فقط اونها نیستن، فقط اونها نیستن. ببینید تمام بلاگ نویسای ما که دارای ترافیک خیلی بالا و کاربر وفادار شدن، همه این افراد دارای یک نشریه خیلی قوی که قدرت گرفته از ایمیل مارکتینگ، SMS مارکتینگ، محتوا، کانتنت مارکتینگ یا هر مارکتینگ تلفیقی که باعث شده این وبسایت دارای رتبه خیلی خوبی باشه که شما هر روز صبح بعد از بیدار شدن از خوابتون یا قبل از اینکه بخوابید به این سایت سر میزنید. حتی این سایت اگر نسخه موبایل نداشته باشه، شما میای سر کامپیوترتون و میای توی دسکتاپ و این سایت بالا میارید، این به جد شده یک نشریه. حالا بگذاریم که نشریات میتونن به چندین صورت مالتی میدیا در بیان و شما تو شبکه‌های اجتماعی مثل یوتیوب،
یا فیسبوک هم نشریات بزرگی دارید. حالا زمان این هستش که شما برید به سمت نشریه بی‌طرف و این وبلاگ چیزی که ضروری سال 2014 شده با قدرت ببرید به اون فرد بدید و بگید که شما من رو نقد کنید. شاید چندین بار من این موضوع رو، شاید بالغ بر 200 بار من این موضوع رو گفتم و تو مطالب سایتم هم اون رو انتشار دادم، ولی خب خیلی از وبسایت‌های کمی دارن اون رو الان استفاده میکنن و میخوان که در آینده استفاده بکنن، که امیدوارم که درست بشه. البته یک مشکل کوچیکی هم سر راهی که خوشت خود من و هم باعث بشه که از این پروسه استفاده نکنم دوست دارم اینه که این مورد توی ایران شاید هزینه بردار باشه و هزینه هایی که داره شاید خیلی بزرگ باشه. به همین منظور حتی کشور خارجی هم بالاخره که هزینه پایین تر میاد، شرکت هایی هستن برای اشتراک گذاری مطالب و یا تولید کننده محتوا هستن که این شرکت ها با هزینه یک جایی که از شما میگیرن و خدماتی که میدن، این سری آفرها رو هم به شما در تایم های مناسب ارجاع میدن. و مورد بعدی که ما میخوام این چارت منطقی همراه با یه استراتژی SEO همراه با یه تبلیغات قوی رو نمایی کنیم، ثبات داده هست. من در مورد ثبات داده اگر بخوام بیشتر صحبت بکنم، جایی هست که بگیم یه دنیا پشت سرشه، ولی کوچکترین مورد اون رو که بخوام یه توضیح خیلی خلاصه بدم که اصلا شاید به حرف ما ربط نداشته باشه، ولی معنی تجربی اون رو به شما میفهمونه و شما رو متوجه اون نظر و عقیده من میکنه، اینه که شما توی وبسایت هستید و صفحه اصلی شما در مورد SEO هست، ولی دارید کلمات زیادی مثل سبد خرید یا مطالبی دارید در مورد طراحی سایت یا مطالبی دارید در مورد جمله یا مطالب دیگه‌ای دارید میدید که شاید به SEO در اولویت‌های بعدی مرتبط باشه، ولی SEO نیست. 100% SEO نیست. شما ثبات داده ندارید. حالا این ثبات داده که مبحث خیلی کوچیکه داخل SEO هست که 99% از وبسایت‌های ایرانی، شما برید نگاه بکنید ویدیویی که من داخل سایت گذاشتم، مطمئن باشید به واقعیت بنگرید، یعنی چیزی نمیشه ازش دور زد. میگه 99% وبسایت ایرانی اصلا چنین چیزی رو داخل وبسایت خودشون ندارن، نه کلمات بولد مناسبی فکر میکنن هم یه کلمه بولد نکردن اون یا کردن اونش فرقی به حال اونها نداره. ثبات داده میتونه توی جمع‌آوری اطلاعات شما، میتونه در روند آنالیز وبسایت شما، میتونه در روند ارسال مطالب شما در یک موضوع کار کردن و توسعه اون موضوع در یک چارچوب مناسب، میتونه همه اینا رو در بر بگیره و یک کلمه‌ای به عنوان ثبات داده رو فراهم کنه. امیدوارم که توی پیوست‌های آموزشمون در آخر مجموعه آموزش بازاریابی محتوا که یه مباحث خیلی بزرگش مربوط به SEO هست، در مورد این مبحث بیشتر صحبت کنیم، چون چیزی هست که شما اگر نتونید از اون استفاده بکنید، مطمئناً نمیتونید یک محتوای مناسبی رو به نمایش بگذارید. حالا اومدیم و وارد یک وبلاگ نویسی شدیم و برای بازاریابی یک محتوای مناسب میخوایم قدم به قدم به جلو بریم. اول از همه من بهتون بگم، من شهریار توکلی بسیار از خودم خوشحالم و خرسندم و به خودم افتخار میکنم که یک وبلاگ نویس آزاد متن هستم و کنار این وبلاگ نویسی شاید یک کسب درآمدی هم برای خودم فراهم کرده باشم، نه به این عنوان که فقط اومدم محصول خودم رو معرفی کردم، بلکه اومدم یه خدماتی رایگانی رو به مشتری خودم دادم و در کنار اون اومدم یواش یواش و با شکست مطالب، با شکست کلمات اومدم به سمت پایین‌تر و با توسعه این کلمات شکسته اعتمادی رو فراهم کردم که بتونه مشتری به هم زنگ بزنه و یه پروژه‌ای که شاید من تو وبسایت در مورد اون صحبت نکردم رو به من پیشنهاد بده و مبلغ اون رو واریز کنم و اون پروژه رو با بهترین کیفیت به اون بدم و خدمت اون کاربر عزیزم ارائه کنم. خب پس من اینجا باید یه سری از موارد بسیار بسیار مهم رو خدمت شما بگم که به عنوان یک وبلاگ نویس و کسی که میخواد یک استارت خیلی قدرتمندی رو در این زمینه بزنه، باید اونا رو رعایت بکنید. گردش بلاگ نیاز به زمان داره، اینو بدونید. گرداندن یک بلاگ یا یک هر یک وبسایتی که محتوا محوره نیازمند به یک تلاش و منابعی داره که بتونه شما رو در این راه حمایت
و هدایت بکنه. شما وقتی میخواید یک کار رو ببرید به جلو و اون رو هندل بکنید و زمان این میرسه که شما یک زمین کشاورزی رو درو بکنید، نیاز به این دارید که صبور باشید، بدونید که محتوا مثل پروسه ها و اکتیویتی های بسیار زیاد در زمینه SEO که بخواد توی یک زمان کوتاه شما رو بالا ببره نیست. پس این محتوا، این تبلیغات و این پروسه، این حرکت یا هر چیزی که تو ذهن شماست نیاز به زمان داره. پس حتما اگر فکر میکنید یک پروسه زمانی تو ذهنتون نیست و میخواید از من سوال بکنید، به تو میگم هیچ وقت این یک موضوع ثابت نیست، همیشه به شرایط ربط داره که شما در چند دقیقه و چند ثانیه و چند ساعت و چند روز به اون هدف خودتون میرسید. ولی یه پروسه برای یه زمانی، یه پروسه یه کاری برای اینکه یه مورد SEO کارانه یا هر چیزی که مربوط به محتوا هست رو منتشر بکنید بین 3 ماه الی 6 ماه هست که اون رو دیفالت یا پیش‌فرض خودتون بگیرید. بعد از این زمان ها اگر به اون چیزی که میخواستید نرسیدید دوباره برگردید. البته برگشتن شما باید هر روزه باشه و ببینید چقدر مطلب ارسال میکنید. منظور من توی هدف کلی و دید کلی و بزرگتری نسبت به کل حرکت ها و کل فعالیت هایی که هستش انجام دادید هستش. برگردید ببینید کجا رو به مشکل برخوردید. نیاز به بهینه سازی حداقل قبل از ارسال محتوا. ببینید اگر یک وبسایتی درست میکنید و فکر میکنید که اول وبسایت رو شروع بکنید و بعد اون رو SEO بکنید، وبسایت به یه جا رسید، خب من زنگ میزنم به توکلی یا XY که بیاد اون وبسایت رو ببرن بالا و ترافیک من رو بیشتر کنن. بهتون بگم 100% به یک فکر اشتباه هدایت شدید و شاید این موضوع بیشتر در CMS های معروف مثل وردپرس یا جمله باشه. چرا؟ چون افرادی که به این CMS ها میان و از اونا استفاده میکنن فقط افراد حرفه‌ای نیستن. افراد حرفه‌ای درصد کمی رو به این اختصاص میدن که کدوم رو انتخاب کنن، بلکه اونها اون موردی که میگیرن رو توسعه میدن. پس افرادی به این CMS ها میان که هزینه زیادی رو نمیخوان یا نمیتونن پرداخت بکنن به یک طراح سایتی. ممکنه هزینه زیادی که برای اون طراح سایت درست پرداخت میکنن همون طراح سایت از جمله استفاده بکنه یا وردپرس استفاده بکنه. پس اینجا اشتباهات خیلی زیادی رخ میده و این اشتباهات دیگه قابل برگشت نیست. شما ببینید شاید امکان داشته باشید لینک‌های زیادی از مطالب وبسایت شما به صورت لینک‌های تاریخ مانند درست بشه. آیا فکر می‌کنید برگشت این لینک‌ها و برگشت این پروسه‌ها و برگشت این موارد و اکتیویتی‌ها و هر عملی که شما فکر می‌کنید آیا امکان پذیره که شما برگردید و بگید من دوباره میخوام لینک های مطالبم رو بسازم؟ مطمئنن دیگه اون مطالبی که داخل گوگل ثبت شده اگر دوباره کلیک بشه حتما به یه صفحه شکست یا 404 برمیخوره و خیلی از مطالب شما از بین میره و زمان زیادی رو حداقل 90 روز طول میکشه تا کامل همه ثبت بشن، اون هم با یک سری از حرکت های بزرگ مثل سایت مپ های لارج مپ یا هر چیزی که توی مباحث SEO ما قبلا به اون اشاره کردیم تو کلاس های SEO که اگر به اون توی ادامه مطالب و محتوایی که داریم میسازیم برخوردیم حتما درماش بیشتر صحبت میکنیم. پس شما به حد اقل SEO نیاز دارید. حتما به تو میگم اگر میخواید کاری رو شروع بکنید به مشاور تماس بگیرید. اگر 1.200 الان هزینه میکنید مطمئن باشید جلوگیری میکنه از 7 الی 8 میلیون تومان ضرر در آینده. بریم به سمت هم مختصر هم کامل و طولانی. ببینید خیلی ها اومدن و شاید توی 2 سال پیش یا 3 سال پیش که حتی خود ما هم چنین اشتباهاتی میکردیم که قبل از اینکه من خودم به شخص وارد SEO بشم و بخوام که SEO رو به یه دید خیلی وسیع‌تر و کلن ذهنم رو خالی کنم و دوباره یاد بگیرم، این بوده که وقتی که به ما زنگ میزدن که آقا مطلب چقدر طولانیه، وقت نداریم اینا رو بخونیم، خب یا توی فیسبوکی مطلبی رو میذاشتیم ای بابا باز این یارو مطلب خیلی طولانی گذاشته، بعد به هر مشاور یا سئوکاری زنگ میزدیم میگفت که یه مطلب بنویس در حد یه پاراگراف، چرا میخوای این هم مطلب طولانی بنویسی؟ مگه فکر کردی کاربر وقت داره اینا رو بخونه؟ ولی وقتی که بعد از اینکه پنگوئن و پاندا اومد متوجه شدیم که اون ذهن ما از مختصر بودن مطلب یا کوتاه نویسی
بسیار بسته بوده و ضررهای بسیار جبران ناپذیری به ما وارد شده که مطمئنا راه برگشتی نیست. ببینید، اگر فکر میکنید میخواید مختصر بنویسید و کاربرای شما دیگه وقت ندارن و اون زمان مناسب رو ندارن، حتما بهتون پیشنهاد میکنم که برای اونها امکانات مختصر شده آماده کنید، مثل ویدیو، مثل اینفوگرافیک ها و مثل خیلی از موارد دیگه، مثل کتاب های صوتی و فایل های پی دی اف، هر چیزی که فکر میکنید. آیا فکر میکنید که کاربر رو دوباره بر نمیگردونه به مطالبتون؟ شما به صورت خلاصه وار داخل ویدیو، مثل همین ویدیو صحبت میکنید، ما هم دیگه به یه جایی میرسیم، ویدیو رو بین مطالب طولانیتون میذارید، هم کاربری که میخواد مقاله کامل رو بخونه، هم کاربری که میخواد مطالب مختصر بخونه و زودتر از این مسیر رد بشه و به نیاز خودش برسه، هم کاربری که اومده مختصر رو خونده و احساس کرده که باید برم این مطلب رو بخونم و بیام ازش اطلاعات بیشتری رو بگیرم، دوباره برمیگرده و مطلب سایت شما رو میخونه. با اعداد مستندسازی کنید، گراف‌های آماری، گراف‌های به انواع شکل‌هایی که شما فکر می‌کنید، اعداد استناد شده از شبکه‌های بزرگ، سایت‌های بزرگ، مطمئناً می‌تونه نیازهای کاربران شما رو هدفمندتر کنه، می‌تونه بهشون بفهمونه که اونها از کجا اومدن و کجا می‌خوان برند و به چه چیزی می‌خوان دست پیدا کنن. در استنادهاتون حتما مواردی رو ذکر بکنید که کاربر نیاز داره، تعداد اعداد زیاد نکنید، مخصوصا اگر مطالبتون وصل هست به یک خبرنامه ایمیلی، چون اعداد توی ایمیل مطمئنا توی جیمیل و یاهو تبدیل به اسپم میشن و کاربرای شما مطالبتون رو توی این باکس خودشون نخواهند داشت. نکته بود که همین الان به ذهنم رسید و دوست داشتم اون رو با شما مطرح کنم. کلمات می توانند اعتبار و اعتماد رو درست بکنند. پیشنهاد دادن مزایا از کلماتی استفاده بکنید که سودی به خواننده وعده بده، مثل چگونه به سه تا نقطه برسیم و چگونه این کار رو بکنیم، مطمئنن باعث این میشه کاربر به شما اعتماد بکنه و دور از مطالب و تیترهای مرموز به شما سر بزنه. حالا چه بگذاریم که اگه تیترم یه خورده مرموز باشه که نکته بعدی ما هست. ببینید، من به شما نمیگم شما مثل مجلات زرد عمل بکنید یا بخواید با تیترهای گولزننده و با محتوایی بی‌ارزش و با تیترهایی که ربط نداره کار بکنید. مطمئناً تیتر باید سئو شده باشه، چون بالاترین چگالی در قبل از ورود به هر مطلب رو برای شما فراهم میکنه. یعنی بالاترین چیزی که باعث میشه شما به سمتی میرید که یک مطلب سئو شده دارید تیتره. وقتی تیتر رو بهینه درست نکنید و یا کاربر رو گول بزنید، اون اعتمادش رو از شما پنهان میکنه یا از دست میده یا دیگه به شما اعتمادی نخواهد کرد. یه رک بگیم خدمتم دیگه. الان یک مطلبی رو با یه تیتر خیلی جذاب میرید داخلش، میبینید تبلیغات، آیا فکر میکنید داخل اون سایت دوباره میرید یا آیا دوباره داخل اون جستجا پیداش کردید روی اون سایت کلیک میکنید؟ من اگر بودم خیر، حتی نیاز خیلی فوری داشته باشم، نه دیگه نخواهم رفت. پس تیترهایی بزنید جذاب باشه، کاربر رو به سمتی بکشاند که شما دوست دارید. خب، دستور عمل کوچیک ولی با بازدهی خیلی زیاد، یعنی چند قدم کوچیک بگیریم فقط خیلی چیزا به ما اضافه خواهد شد. میخوام براتون مثال بزنم. انتخاب موضوع. وقتی شما به عنوان یک وبلاگ نویس یا کسی که در انواع تبلیغات یا مشاور سئو زمانی رو میذارید برای تولید محتوا یا پروسس های پیشرفته، اینه که یه خورده به عقب نگاه بکنید. این محتوای شما که سایت خبری نیستید، شما که سایت تکنولوژی نیستید، دیگه چرا باید شما محتوایی رو انتخاب بکنید که مدت زمانی داره؟ خب این مدت زمانی هیچ وقت به درد شما نخواهد خورد. بس محتوای بزرگتری رو در نظر بگیرید. گسترش خود قدرت. ببینید، من در مورد گسترش قدرت شاید هر چهار کلمه‌ای که بگم 7 بار این کلمه رو تکرار کنم. از نظر من خیلی مهمه و با آنالیزایی که تو وبسایت کاربران نگاه میکنم متاسفانه چیزی آنچنانی نمی‌بینم و امیدوارم که این کاربرای ما
بتونن واقعا این مورد رو انتخاب بکنن، چون خیلی جلوی خرید بکلینک ها و نمیدونم اون موارد چرت و پرتی که سئوکارا میرن به شما پیشنهاد میدن، البته اونایی که تو صفحات پایین هستن پیشنهاد میدن، یا خودشون استفاده نمیکنن به شما پیشنهاد میدن، یه مدت کوتاه شما میبرن بالا بعد با سر شما رو میارن پایین. استفاده کنین رو میگیره. یه مطلب گذاشتی 3000 تا بازدید، چرا از اون مطلب توسعه نمیدی؟ چرا اون مطلب رو در مورد مطلب نقد نمیکنین؟ چرا در مورد مطلب ویدیو جداگونه نمیذارین؟ خود قدرتشو پخش بکنید. چرا تبلیغات های مطلب و داخل و مطلبی که خیلی بزرگه نمیذارید؟ چرا از اونجا لینک به مطالب که خیلی مهمه ولی بازدید نرفتن نمیکنید؟ چرا تبلیغات که میکنید تک مطلب رو نمیارید تو تبلیغاتتون بعد پخش کنید قدرتو؟ اینا همه چرایی هستن که خیلی های ما توی وبسایت ما ازش استفاده نمیکنیم، توی منوهامون ازش استفاده نمیکنیم. منوهای وبسایت یک مبحث خیلی بزرگ در کانتنت مارکتینگه. چطور توسعه دادن، چطور گذاشتن اون، چطور گیج نکردن کاربر، چطور UX رابطه کاربری، تجربه کاربری داشتن اونا، UI ها، اینترفیس ها، خیلی مهمه. پخش قدرت و حتی از گرافیک فایلاتون رشته میگیره که این پخش قدرت تو چندین ویدیو گفتم، ولی بازم حس میکنم که این ویدیو کم داره. امیدوارم که اگر خداوند یه عمری به ما بده حتما در آینده بیشتر هم در موردش صحبت بکنم. روند پیشرفت. ببینید وقتی شما یه دید چشم انداز یه دید کوچیکی رو در نظر میگیرید برای 3 ماه یا 6 ماه، روند پیشرفت ارسال مطلب شما حتما باید به صورت صعودی باشه. به عنوان یه وبلاگ نویس وقتی یه بازده خیلی کوچیکی گرفتید، دلتون خیلی به حالتون سوخت که حالا که بازده رو گرفتیم دیگه وقت تنبلی نیست، اینجا روند باید واقعا صعودی باشه. به هیچ عنوان نباید شما این روند رو به پیشرفت رو برگردید و دوباره از اول ببینید. کمش کنید، سرعتش رو بالا پایین کنید، یه روز در میون کنید. این روند پیشرفت به قول دوستان که همون حالتی که پول میاره، شما یه تنابی رو گرفتید واسطه پول، دیگه بکشید بالا برید. دیگه اینجا زمان نیست که بگید بالاتر شله، ما میفتیم، ریسک، اینا همه ریسکه. محتوا به همین صورته. وقتی شما چشم انداز 6 ماهه رو در نظر میگیرید، شما باید این روند پیشرفت رو همیشه برای این 6 ماه نگه دارید. اگر تا 6 ماه نتیجه نگرفتید و برگردید به عقب، به روز ثانی پست قدیمی. این مبحث خیلی مبحث دقیقی است. 2 سال پیش یک مطلبی رو من از مسئول گوگل تو بخش اسپم ترجمه کردم که از هنگوت داشتن صحبت میکردن و اول بود هنگوت اومده بود، 1 سال پیش 2 سال پیش بود تقریبا، یادم نمیاد کامل، و هنگوت داشتن صحبت میکردن و این مطلب خیلی سایت ها پخش شده بود، ولی خیلی سایت ها اون رو به اون چیزی که تجربی نشون داده بشه حتی منابع خیلی بزرگ درماش صحبت نکردن. ببینید صفحات که تغییر زیادی میکنن گوگل هیچ وقت دوستشون نداره. جالبه درسته؟ صفحاتی که تغییر میکنن گوگل زیاد دوستشون نداره، ولی گوگل حتما یه چیزی تو این وسط ها برای ما داره که خب داشت، اینه که مطلبی که نیاز داره تغییر بکنه باید تغییر بکنه، وگرنه این حرفا همه حرفایی هستش که شما به قول معروف که دنبال اینه که آره من همه چیز رو برای گوگل باید بهینه کنم. نه، وقتی به کاربرتون نیاز داره اون رو بهینه سازی کنید، اون رو توسعه بدید. من الان 32 تا مطلب تو سایت خودم شناسایی کردم که این مطالب خیلی بازی زیاد داره و افت ترافیک هم شاید داشته باشه، ولی نیاز به این داره که من اونها رو توسعهش بدم، چون واقعا نیاز داره، به من نیاز داره که من دوباره اونها رو بروزرسانی کنم. پس بیخیال مطالب قدیمیتون و بخش قدرت نشید. خب این مبحث اصلا ربطی به آموزش ما نداشت و دوست داشتم که حالا که میخوام باهاتون یه خورده صحبت بکنم و یک به خودمونی بزنم، شما یه سری اطلاعات رو ببینید که من چه چیزایی تو ذهنم هست. پلتفرم‌های غیر دسکتاپی زندگی شما رو تو آینده و الان دارن شکل میدن، جوری که همه اکتیویتی های شما، همه فعالیت های شما، همه حریم شخصی های شما با من کاربر عادی از موبایل یا حتی بعضی مواقع با کاربر حرفه‌ای حتی با موبایل تبلت و فبلت و هر چی پلتفرم دیگه، تن حریم شخصی شما رو رواج میدن. انقدر از شما اطلاعات دارن که شما رو امروز بگید که شه فردا شهریار توکلی توی آمول نمیدونم فلان آدرس نشسته رو میارن و تمام اطلاعات ما توی اینستاگرام این بر اون بر هر جایی که داریم میدیم
داریم اطلاعات میدیم، پس چرا ما نباید اطلاعات جمع بکنیم؟ یه تبلیغات کوچیک، یه دیزاین، یه ایده، یه پلن، یه تبلت، یه اپلیکیشن خیلی خوب هزینه داره، هزینه بکنید. شما وقتی میخواد از کارتون پول در بیارید بکنید، هزینه بکنید. یعنی یک سال خوردیه که من دنبال درآوردن یک اپ مناسب برای خودم هم. خیلی ساده، فقط مطالب رو نمایش بده. خیلی اپا رو تست کردم، به شکست خوردم و نتونستم به اون چیزی که میخوام برسم، یا هزینه مالیش نبوده ولی همیشه به فکرش بودم و در موردش ایده دادم، تا اینکه شاید تا 2 ماه 3 ماه بعدی من یه اپ داشته باشم. اینه که بس اگر شما دارید اطلاعات میدید، چرا نباید اطلاعات جذب کنید؟ توی دست یک فرد بودن با تو کامپیوتر یک فرد بودن خیلی فرق داره. تو دست بودن همیشه یعنی سر زدن، همیشه یعنی اطلاع رسانی کردن. خب ما به آخرین بخش از آموزش های رایگان رسیدیم. بقیه آموزش های ما برای اعضای ویژه ما منتشر خواهد شد و به رسانی میشن و برای لینک مستقیم براشون قرار میگیره و اولا پستی هم ارسال میشه که اگر کاربر درخواست داشته باشه. ما این آموزش ها رو بسیار با قیمت پایینی قرار دادیم و امیدوار بودیم که کاربرا از اون استقبال بکنن، که بدون تبلیغات تالا خوب بوده، چون ما رو تبلیغات رو شروع نکردیم، چون می‌خواستیم پکیجمون کامل بشه و بعد در موردش صحبت بکنیم و بین اینکه دارن تبلیغات میکنیم مطالب خودمون رو حتی نقد هم بکنیم. قیمتی که الان با تخفیف در نظر گرفته شده و 6 ماه هم بهتون یه پشتیبانی داده میشه، اینه که هزینش فکر میکنم 40,000 تومنه و قیمت اصلی هم که بعد از تخفیفات به معروف که بالاتر خواهد رفت فکر میکنم 60,000 تومن. شما وقتی وارد سئو کامیتی شدید یا میتونید از بخش آموزش آنلاین یا از منوی سبز رنگی که این از بنر سبز رنگی که اینجا هست وارد بخش کلاس های بازاریابی محتوا بشید، که میتونید به سادگی مطلب بخونید. حتی یه ویدیو آمادگی هم اینجا قرار دادم و بعد از اون به شما میگه که فرم ثبت نام داره و شما میتونید رو فرم ثبت نام کلیک بکنید و تمام آموزش هایی که مفتد رایگان یا به صورت به قول معروف که با هزینه اون رو منتشر کردیم اینجا لینک میشه و سرفصلش قرار داده میشه. این فرم هم خیلی ساده است، شما وقتی روش کلیک میکنید وارد یه صفحه خواهید شد که از شما یه اطلاعاتی رو میخواد، که اطلاعات رو میگید و درگاه هم انتخاب میکنید. هر درگاهی رو انتخاب بکنید میتونید به هر بگم که کارت بانکی که دارید توی بانک خودتون پرداخت بکنید و اون رو انجام بدید. کد رو میزنید و اطلاعات پر میکنید و ثبت نام میشید. یه چند ساعت بعدش به شما یه ایمیل داده میشه و دسترسی ها برای شما ارسال میشه. امیدوارم که موفق و معید باشید. امیدوارم از مجموع آموزش رایگان من در بازاریابی محتوا خوشتون اومده باشه. به زودی کتاب من هم در این زمینه منتشر خواهد شد و امیدوارم که یه عمری برای ما بمونه و این کتاب کوچیک و به صورت الکترونیکی یا چاپی رو هر چه زودتر منتشر بکنیم. امیدوارم موفق و معید باشید. با تشکر، شهریار توکل.